رستم دستان در یک سوی میدان و پولادوند در سمت دیگه. دو پهلوان شمشیر به دست به سمت هم تاختن. هر دو لشکر چشم به میدان دوخته بودن که کدوم این پهلوانا پیروز این جنگ میشه. اگه حالت گرفته است، چشات پف کرده و خسته است، پاشو چای دم کن، کیک تو فرن بشین و گوش کن به داستامین و فن. سلام، من ایمان نجیمی هستم و این اپیزود 28 شاهنامه به نثر از پادکست داستامینوفنه. داستامینوفن پادکستی که من داخل اون برای شما قصه میخونم. اگر مایل هستید به داستامینوفن کمکی بکنید، بزرگترین کمک شما اشتراک گذاری این پادکست با سایر دوستانتونه تا فارسی زبانهای بیشتری بتونن قصه های شاهنامه رو بشنون. همینطور میتونید از طریق لینکی که در توضیحات هر اپیزود هست به داستامینوفن کمک مالی کنید. البته اگر تمایل دارید، چون کاملا اختیاریه. امیدوارم که از شنیدن اپیزود 28 شاهنامه به نثر لذت ببرید. توی اپیزود قبل از جنگ هماون گفتیم که با ورود رستم به این جنگ ورق برگشت و سپاه ایران بعد از 40 روز جنگ پیروز شد. اما افراسیاب که ترسیده بود با بزرگان توران نشست و مشورت کرد و قرار به جمع‌آوری سپاه شد، چرا که بیشتر تلفات جنگ هماون از سپاه چین و کشانی بوده. افراسیاب پنهانی هم نامه‌ای به پولادوند شاه که قلعه بلندی در نوک کوه به همراه سپاه بزرگی داشت فرستاد و نوشت که اگر بتونی در جنگ با رستم پیروز بشی، قسمتی از سرزمینم رو همراه با گنج فراوان بهت میدم. اما روز جنگ فرا رسید. پولادوند از سمت توران و رستم با ببر بیان به تن از سمت سپاه ایران. اما وقتی پولادوند جنگیدن رستم رو در میدان دید، فهمید که حریف رستم نیست. فکر کرد که حیله‌ای بکنه، چرا که قراره با رستم جنگ تن به تن داشته باشه. پس کمندش رو از زین باز کرد و به سمت طوس سپهبد سپاه ایران حمله برد. وقتی اسبش رو به کنار طوس رسوند، دست برد و کمربند طوس رو گرفت، از زین اسب بلندش کرد و به زمین کوبید. گیو وقتی دید طوس نقش زمین شد، هی به اسب زد و به سمت پولادوند تاخت. پولادوند هم دوباره کمند بلند و سیاهش رو به سمت گیو انداخت و گیو رو از گردن گرفت و به زمین انداخت. روحام و بیژن وقتی به خاک افتادن گیو رو دیدن، اونها هم به سمت پولادوند تاختن. اما تا به نزدیک پادشاه پولادوند رسیدن، بزد دست پولاد بسیار هوش، برانگیخت اسب و برآمد خروش. دو گرد از دلیران پرمایه را، سرافراز و گرد و گرانمایه را. به خاک اندر افکند و بسپرد خوار، نظاره بر آن دشت چندان سوار. پولادوند وقتی پهلوانای ایران رو به زمین زد، به قلب سپاه ایران زد و درفش کاویان رو با شمشیرش به دو نیم کرد. وقتی درفش کاویان به خاک افتاد، فریاد و فغان از اردوی ایرانیان بلند شد. بیامد بر اختر کاویان، به خنجر به دو نیم کردش میان. خروشی برآمد ز ایران سپاه، نماند ایچ گرد اندر آوردگاه. فریبرز و گودرز پیش رستم رفتن و گفتن هیچ نامداری باقی نمونده. هر کسی بوده پولادوند از اسب به زیر کشیده و اسیر کرده. گودرز با چشمان گریان فریاد زد: من هر فرزندی داشتم در این جنگ‌های شوم کشته شده.
همه جوانان خاندانم الان زیر خاکن و من هنوز زندم. من از این کلاه و کمربند سپهبدی شرم دارم رستم. گودرز این رو که گفت کمربند سپهداریش رو باز کرد و کلاهش رو از سرش برداشت. وقتی رستم فریاد و فغان گودرز رو شنید سرخ شد و اشک به چشماش نشست. کلاه خودش رو به سر گذاشت، گرز سام رو از خیمش برداشت و به دوش گذاشت. دستی به رخش کشید و بعد سوار شد. آروم با رخش حرکت کرد و با خودش می گفت امروز بخت از ما برگشته. من تازه از جنگ بیداد شهر برگشتم و سر از خواب بلند کردم. تن جنگ ندارم. این دیوی هم که میون لشکر افتاده سوار نامداری و جنگ باهاش آسون نیست. ولی طاقت زاری این مرد پیر گودرزو ندارم. بیفشارد ران رخش را تیز کرد، برا شفت آهنگ آویز کرد. بدو گفت که دیو ناسازگار، ببینی کنون گردش روزگار. وقتی سواران ایران رستم رو دیدن کنار رفتن و این رخش بود که مثل کوهی در حرکت میتاخت. رستم کمندش رو دور سرش چرخوند و به سمت پولادوند پرتاب کرد. پولادوند که سواری میدان دیده بود سرش رو دزدید و کمند رستم به زمین افتاد. پولادوند بعد از این تلاش بیهوده به رستم گفت نگه کن کنون آتش جنگ من، کمند و دل و زور آهنگ من. که از این پس نیابی ز شاهت نشان، نه از نامداران و گردن کشان. نبینی زمین زین سبب جز به خواب، سپارم سپاهت به افراسیاب. حالا وقتش جنگیدن منو ببینی. این کری خوندن در حد تو نیست پولادوند. کسی که این همه لاف بزنه سرش به باد میره. پولادوند فکری شد و فهمید که این کسی که روبروشه همون رستم دستانه. توی همین فکر بود که رستم محکم با گرز به کلاه خود پولادوند کوبید و خیال کرد که جنگ به اتمام رسیده و پولادوند از اسب پایین میفته. اما پولادوند یک لحظه فقط چشمهاش تیره شد و دوباره خودشو جمع کرد و مثل کوه روی اسبش استوار موند. رستم وقتی این صحنه رو دید شگفت زده شد و در دل با یزدان گفت که ای برتر از گردش روزگار، جهاندار و بینا و پروردگار. گر این گردش جنگ من داد نیست، روانم بدان گیتی آباد نیست. روا دارم از دست پولادوند، روان مرا برگشاید ز بند. بر افراسیاب است بیدادگر، تو مستان ز من دست و زور و هنر. که گر من شوم کشته بر دست اوی، به ایران نماند یکی جنگ جوی. نه مرد کشاورز و نه پیشور، نه خاک و نه کشور، نه بوم و نه بر. رستم رو به پولادوند کرد و گفت ضربت گرز منو دیدی، حالا پیاده شو و تسلیم شو تا جونتو بهت ببخشم. اما پولادوند خنده‌ای کرد و گفت از گرز تو گزندی به من نرسید، حالا تو آماده باش. این رو که گفت شمشیرش رو کشید و به سمت رستم تاخت. گرز رستم رو از سرش رد کرد و با تیغ به سر رستم زد. اما تیغ به کلاه خود رستم خورد و رستم یک لحظه تعادلش رو از دست داد، اما روی رخش خودش رو نگه داشت. پولادوند یک دور زد و رو به رستم گفت پهلوان بیا برابر بجنگیم، کلاه و اسلحه رو زمین بذاریم و کشتی بگیریم. مثل دوتا پهلوان نامی، فقط با کشتی گرفتنه که مرد این میدون مشخص میشه. به کشتی بگردیم هر دو به هم، بگیریم هر دو دوال کمر. چی شده پولادوند؟ دنبال راه فراری؟ رستم اینو گفت و از رخش پایین اومد و زرهش رو از تنش در آورد. قرار شد هر دو لشکر ایستاده نگاه کنن و کسی به یاری هیچ کدوم سردارها نیاد. صدای طبل جنگی از هر دو سمت بلند شد. به کشتی گرفتن نهادن روی، دو گرد سرافراز و دو کینه جوی. پولادوند و رستم مثل دو شیر جنگی به هم آمیختن و کشتی گرفتن. همی دست سودند یک با دگر، گرفته دو جنگی دوال کمر.
چو شیده بر و یال رستم بدید، یکی باد سرد از جگر برکشید. پدر را چنین گفت کین زور مرد، که خوانی ورا رستم دیو بند. بدین برز بالا و این دست برد، به خاک اندر آرد سر دیو گرد. شیده فرزند افراسیاب با دیدن یال و کوپال رستم از پیروزی پولادوند ناامید شد. افراسیاب به پسر گفت جلو برو تا ببینم پولادوند چطور کشتی میگیره. به ترکی باهاش صحبت کن تا ایرانی‌ها متوجه نشن و راهنماییش کن تا به هر طریقی به رستم پیروز بشه. پدر، از هر دو سمت پیمان بستن که هیچ کس به این دو پهلوان کمک نکنه. به دشنام بگشاد خسرو زبان، برا شفت و شد با پسر بدگمان. احمق، تو انگار نمیفهمی که اگر پولادوند شکست بخوره هیچ کدوم از ما زنده نمیمونه و آتیشش دامن همه تورانو میگیره. پس افراسیاب خودش هی به اسب زد و تا نزدیک دو پهلوان رفت و به ترکی به پولادوند گفت اگر توی کشتی خاکش کردی درنگ نکن و با خنجری که زیر لباست داری کارشو یکسره کن. به خنجر جگرگاه او را بکاف، هنر باید از کار کردن نلاف. گیو که حرکت افراسیاب رو دید به تاخت پیش اومد و به رستم که در کشمکش با پولادوند بود گفت. به رستم چنین گفت که جنگ جوی، چه فرماندهی کهتران را بگوی. نگه کن به پیمان افراسیاب، چو جای بلا دید و جای شتاب. بیامد همی دل بیفروزدش، به کشتی درون خنجر آموزدش. گیو، الان سر و یال پولادوند به خاک میمالم. شما را چه بیمایت همی، چرا دل به دو نیمایت همی. اگر نیست تان جنگ را زور و دست، دل من به خیره نباید شکست. شما را ز پیمان شکستن چه باک، گرو ریخت بر تارک خیش خاک. من اکنون سر دیو پولادوند، به خاک اندر آرم ز چرخ بلند. رستم این رو که گفت قرشی کرد و مثل یه فیل زخمی بیازید چون شیر چنگ. گرفتان بر و یال جنگی نهنگ، یکی زور بنمود و پولادوند. به سان چناری زجا در بکند، به گردن برآورد و زد بر زمین. همی خواند بر کردگار آفرین، خروشی برآمد ز ایران سپاه. تبیر زنان برگرفتند راه. رستم خیال کرد که تمام استخونای پولادوند با این ضربه خرد شد و از هم گسسته. پس به رخش نشست و پولادوند رو رها کرد. وقتی رستم داشت به سمت سپاه ایران برمیگشت، از نگاه متعجب سربازها فهمید که اتفاقی افتاده. به پشت سرش نگاه کرد و دید که پولادوند خودش رو به مردن زده بود و حالا از جا بلند شده و مثل باد به سمت سپاه توران برمیگرده. وقتی رستم پولادوند رو زنده دید غمگین شد. گودرز رو پیش خوند و گفت سپاه سالار، دستور بده تا لشکر دشمن رو تیرباران کنن. از یک سمت بیژن، از سمت دیگه گیو و روحام و سمت دیگه گرگین چونان آتشی به پا کردن که هیچ کس یارای تحملش رو نداشت. پولادوند که نهیب سپاه عظیم ایرانو دید با سپاهش گفت که چرا بیهوده سرمونو برای افراسیاب به باد بدیم. چرا سر همی داد باید به باد، چرا کرد باید همی رزم یاد. پس سپاهش رو برداشت و از میدون جنگ فرار کرد. پیران رو به افراسیاب کرد و گفتم که با رستم نمیشه جنگید. حالا پولادوند و لشکرش رفتن و از ایرانیا 100,000 سوار زره پوش به سمت ما در حرکتن. وقتی رستم به قلب سپاه ما برسه لحظه ای تا به میدانشو نداریم. افراسیاب وقتی هجوم جنگاوران ایرانو دید درفشش رو رها کرد و به سمت چین فرار کرد. بباید شدن تا بدان روی چین، گریدون که گنجد کسی در زمین.
درفشش بماندند و او خود برفت، سوی چین و ماچین خرامید تفت. رستم فرمان داد تا نیزه و کمان و کنار بذارن و با شمشیر و گرز حمله کنن. سپه سر به سر نعره برداشتند، همی نیزه بر کوه بگذاشتند. چنان شد در و دشت آوردگاه، که از کشت جایی ندیدند راه. اما سپاه افراسیاب که بدون شاه و سالار مونده بود، برفتند یک بحر زنهار خواه، گریزان برفتند بحری براه. شد از بی شبانی رمه تال و مال، همه دشت تن بود بی دست و یال. رستم که فریاد امان سپاه تورانو شنید گفت: کشتن بس است که زهر زمان بهر دیگر کس است. همه جامه رزم بیرون کنید، همه خوب کاری به افسون کنید. پس جنگ بزرگ ایران و توران با پیروزی رستم و سپاه ایران به پایان رسید. وقتی جنگ تمام شد، جهان پهلوان همراه با طوس و سپاهیان با گنج و اسیر فراوان به ایران برگشتند. وقتی به پایتخت رسیدن، مردم به پیشواز اومدن، شادی کردن و کیخسرو رستم رو استقبال کرد. به رسم اون زمان زعفران و مشک و عنبر نثار تهمتن کردند. رستم چند روزی رو میهمان کیخسرو بود و به بزم مشغول بودن. اما چند روز بعد رستم اجازه گرفت تا به زابل برای دیدار زال سفر کنه. اما روزها گذشت تا دوباره در ایران شهر اتفاق تازه‌ای پیش اومد. سخنگوی دهقان چنین کرد یاد، که یک روز کیخسرو از بامداد، بیاراست گلشن به سان بهار. بزرگان نشستند با شهریار، چو گودرز و چون رستم و گستهم، چو برزین گرشاس بس تخم جم، چو گیو و چو رهام کارآزمای، چو گرگین و خراد فرخنده رای. چو از روز یک ساعت اندر گذشت، بیامد به درگاه چوپان ز دشت. چوپانی با آشفتگی و عصا دست یک باره به ایوان شاه اومد و بلند کمک خواست. آی بزرگان، ای خسرو نامدار، گوره خری میون گله افتاده که مثل دیو قرش میکنه و مثل نره شیری خشمگین یال اسبا رو از هم میدره. همان رنگ خورشید دارد درست، سپهرش به زر آب گویی بشست. یکی برکشیده خط از یال اوی، ز مشک سیه تا به دنبال اوی. شبیه اسبی درشت هیکله، که چارش جز با گرز و شمشیر نیست. کیخسرو فهمید که این نشونی که چوپان میده گور و اسب نیست. رو به سردارهاش کرد و گفت: یکی از شما باید این حیوانو علاج کنه. همه مشورت کردن و آخر قرار شد برای حل این مشکل باز هم از رستم کمک بخوان. کیخسرو نامه‌ای نوشت و به دست گرگین داد و گفت: پهلوان، شب و روز به تاخت برو این نامه رو به رستم برسون. وقتی نامه رو خوند بهش بگو کیخسرو گفته حتی یک روز هم در زابل نمون و سریع به اینجا بیا. وقتی خبر به رستم رسید به رخش نشست و مثل باد به سمت خسرو اومد. رستم، اتفاقی افتاده که گمونم رفعش به این سادگی ها نیست. چوپان دشت خبر آورده که گوری آزاد با رنگی زرین میون گله میفته و همه چیزو نابود میکنه. خسرو، با بخت تو از دیو و شیر و اژدها ترسی ندارم. نه دیو و نه شیر و نه نر اژدها، ز شمشیر تیزم نیابد رها. پس کمندش رو به بازو گذاشت، به رخش نشست و روانه دشت شد. اما این حیوان نه گور وحشی بود نه اسب وحشی، بلکه موجودی عظیم و جثه و خارق‌العاده است که قسمت بعدی این داستان رو به خودش اختصاص میده.
این بود ویدئوکست پادکست داستامینوفن و قصه شاهنامه به نثر. امیدوارم که از شنیدنش لذت برده باشید. حتما کانال ما رو سابسکرایب بکنید تا اپیزودها رو از دست ندید. اون زنگوله رو بفشارید. لایک و کامنت انگلیسی هم فراموش نشه که این بزرگترین حمایت از ماست تا بتونیم شاهنامه رو برای شما روایت بکنیم. نوش گوشتون باشه و تا قصه بعدی قصتون بی قصه.